این یک کیک شکلاتی یک تخم مرغیه که اسفنجی، نرم و لطیف و خیلی خوشمزه است. همینطور که میبینین با یه تخم مرغ قطر خوبی هم داره. برای تهیه این کیک از یه دونه تخم مرغ یک دوم پیمانه شکر و یک دوم قاشق چایخوری وانیل مایه. اگر از وانیل شکری استفاده میکنین نوک قاشق چایخوری. بعد اینا رو با هم میزنم طوری که شکر کاملا توی تخم مرغ حل بشه و دونه های شکر مشخص نباشه و به این شکل رنگ اون سفید بشه. حالا یک چهارم پیمانه شیر به اون اضافه میکنم و 2 قاشق غذاخوری روغن مایه، روغن گیاهی مایه. اگر خواستین میتونین روغن رو بیشتر هم بریزین و بعد خیلی کم اونو همش میزنم. در همین حد کافیه. بعد یه پیمانه آرد رو به اضافه 2 قاشق چایخوری پودر کاکائو همینطور 1 قاشق چایخوری بیکینگ پودر و 1/4 قاشق چایخوری پودر قهوه به اون اضافه میکنم و بعد همه رو روی مایه الک میکنم. حتما الک بشه که گلوله‌ای در مواد خشکمون باقی نمونه. و بعد یه مقدار کمی اونو با همزن هم میزنم. از همزن دستی هم میتونین استفاده کنین. حالا با لیسک آردی که دور اون مونده جمع میکنم. از یک قالب با قطر 15 سانت استفاده میکنم. کف اونو چرب میکنم و کاغذی که برش زدم کف قالب میذارم و بعد روی اون رو هم چرب میکنم. بعد مایه رو داخل قالب میریزم. و اونو توی فری که از قبل گرم کردم با 170 درجه سانتیگراد برای مدت 30 الی 35 دقیقه میذارم تا بپزه و آماده بشه. حالا کیک سرد شده، اونو از قالب خارجش میکنم. ابتدا دور اونو باز میکنم و بعد اونو توی ظرفی خالی میکنم. کاغذ ته اونو بر میدارم
و ببینین که ظاهر کیک مشخصه که یک کیک کاملا اسفنجی شده این کیک. نرم و لطیف و اسفنجی. همینطور توجه کنین که با یک تخم مرغ کیکمون قطر زیادی داره. خدا نگهدارتون.